سلام، به کارگاه کوچیک من خوش اومدید. امروز قراره آموزش تزیین کله قند سفره عقد عروس رو یاد بگیرید. با من همراه باشید. اینجا کارگاه منه و قراره 0 تا 100 دیزاین لوازم عروس و دومادو به شما آموزش بدم، مثل جام اسفند و شاخ نوار، جام نون پنیر و سبزی، دیزاین لباس عروس و آقا داماد و دفتر برده‌برو. اما قرار چیدمان کامل سفره عقد رو با وسایلی که بهتون نشون دادم و یه سری وسایل‌های دیگه در کنار دیزاین سالن مراسمات برده‌برو و عقد عروسی رو بهتون آموزش بدم. همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم قراره کله قند سفره عقد رو با هم دیگه تزیین کنیم. برای این کار احتیاج به یه سری وسیله داریم که شامل تور، ربان ساتن 2 سانتی، ربان نیم سانتی، مروارید پولکی، کله قند، قیچی، چسب یا چسب حرارتی، هر کدوم که در دستتون بود، و یه سری پر و گل‌های کاغذی مصنوعی. بریم که با هم دیزاینش کنیم.
اینم از آموزش کله قند ما. اگر از این آموزش خوشتون اومد اون قلب سفید پایین ویدیو رو قرمز کنی و زنگوله رو فعال کنی و حتما نظرها و انتقاداتتون رو برای من کامنت کنی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.